وارد این شات میشیم و یه پروژه جدید باز میکنیم. ویدیویی که توی ماشین گرفتیم و اضافه میکنیم و میاریم روی سایز اصلی خود ویدیو. نصف ویدیومون رو انتخاب میکنیم و اسپلیت رو میزنیم و نصف دیگر رو دیلیت میکنیم. بعد وارد فیلترها میشیم و از قسمت ادجاست وارد HSL میشیم و رنگای آبی و سچوریشنش رو کم میکنیم و رنگای دیگه که مال پس زمینه و دور تصویره رو زیاد میکنیم. این ویدیو رو سیو میکنیم و برمیگردیم. انقدر گزینه بک رو میزنیم تا ویدیوی دومی که پاک کرده بودیم برگرده. حالا ویدیوی اول رو دیلیت میکنیم و تمام مراحل رو روی ویدیوی اول پیاده میکنیم. فقط اینجا رنگای آبی و زیاد و رنگای پس زمینه رو کم میکنیم. ویدیوی دوممون رو سیو میکنیم. حالا وارد اپلیکیشن کپکات میشیم، نیو پروژکت رو میزنیم و 2 ویدیویی که ذخیره کردیم رو اضافه میکنیم. حالا وارد ویدیو دوم میشیم و گزینه ریورس رو میزنیم تا ویدیو از اول به آخر بشه. حالا آهنگمون اضافه میکنیم، ساوند رو میزنیم و از گزینه from device آهنگ مورد علاقمون که از توی خود موزیکامونه اضافه میکنیم. باید جوری آهنگو تنظیم کنیم که نقطه اوج آهنگ 1 ثانیه اول ویدیوتون باشه. آهنگو میاریم عقب. حالا به علاوه میزنیم روی تصویر سیاه به اول ویدیومون اضافه میکنیم. تایمشو میاریم روی 14 ثانیه و الان عالی شد. حالا از توی اون گزینه یه دونه افکت بهش میدیم. بلک فید فکر کنم بهترین افکت اینجا میتونه باشه. میایم بین ویدیوی اول و دوم رو انتخاب میکنیم و به اونم همین افکت رو میدیم. یه ذره تایمشو میاریم بالاتر روی 1.1 ثانیه و خب الان یکم بهتر شد. موزیکمون رو دوباره جاشو یه ذره تنظیم میکنیم. اونجوری که گفتم باید نقطه اوجش توی اولای ویدیوتون باشه. حالا نوبت اضافه کردن متن. اد اوورلی رو میزنی و از توی گالری اون چیزی که میخوای انتخاب میکنی. من اینا رو با پیکسل اپ درست کردم این متن رو. حالا از توی انیمیشن، این انیمیشنی که الان توی تصویر میبینیم رو بهش میدیم. یکم جاشو تنظیم میکنیم جوری که دقیقاً وقتی که میاد باید نقطه اوج موزیکتون باشه. یکم اینور میکنیم و حالا دوباره اد اوورلی رو میزنیم و متن دوم رو انتخاب میکنیم. و دوباره از قسمت انیمیشن این انیمیشن دوم رو از قسمت کامبو انتخاب میکنیم. همه این متن رو با بیت موزیکمون تنظیم میکنیم و الان من متن سوم اضافه کردم. متن سوم باید بین ویدیوی اول و دومتون باشه، یعنی ویدیو تیر و روشن. بعد یه انیمیشن بهش دادم که اونم دیدین توی تصویر، همش از قسمت کامبو و متن چهارمم انتخاب کردم. به اینم یه انیمیشن دادم. از قسمت ویدیو افکت وارد دیتیلز شدم و این افکت LNK رو به اول ویدیوم دادم. بعد از جست زدم و یکم بک‌گراند انیمیشن رو کم کردم. حالا اینو کشیدم تا وسط ویدیو و بریم سراغ دومی. برای دومی هم یه دونه افکت باترفلای دریم انتخاب کردم که خب این باید دقیقاً جایی باشه که متن آخرمون میاد. یه دونه افکت صدا بهش دادم از قسمت فایت، اون اولین افکت رو بعد صداشو زیاد کردم و جاشو کاملا تنظیم کردم با متن. بعد دوباره گزینه اد اوورلی رو زدم و یه اکولایزر خیلی جالب بهش اضافه کردم، آوردمش پایین تصویر. از قسمت کروماکی این شکلی بک‌گراند سبزش رو حذف کردم. من که خودم خیلی این ادیتو دوست داشتم. اگه دوست داشتین یادتون نره که چنلم سابسکرایب کنین و این ویدیو رو لایک کنین. حالا به آخر ویدیو یه دوباره از اون صفحه‌های سیاه اضافه می‌کنیم و یه ذره تایمش رو میاریم روی چند صدام ثانیه و دوباره همون افکت بلک فید رو بهش میدیم و تمام.